الرحمن الرحيم. یا خا زبر یخ، را پیش رو یخرو، جیم پیجو یخرجو یخرجو. یا حا زبر یح، سین زبر سا، یحسا، با پیش بو یحسبو یحسبو. یا شین زبر یش، را زبر را، یشرا، با پیش بو یشربو. یا شین زبر یش، ها زبر ها، یشها، دال پیش دو یشهدو. تارا زبر تر، ها زبر ها، ترها، قاب پیش کو ترحقو ترحقو. چینل سره سبسکرائب کړئ.